واران تازه بند آمده بود که گربه چیزی را در انتهای کوچه دید. نگاهش کنجکاو شد. موجود کوچکی با تیغ‌های خیس و بینی نمناک. خوش آمدی دوست قدیمی من. بیا بنشین، چای تازه دم کردم. چه بوی دلانگیزی؟ من کلوچه با میایی بلوط ساختم. امتحان کن. به هیچ جا رفتم نشونی ازش نبود. انگار توی گم شده. دارم دنبال برادرم میگردم. میفهمم گربه جان، ولی وقتی دلت روشن بیا با هم دنبالش بگردیم. باشه. از کجا شروع کنیم؟ همه جا. اینجا که نیست. اینجا هم نیست. حتی اینجا. ما همه جا رو گشتیم و برادرتو پیدا نکردیم. زردست همون روزی که در جنگل همدیگر را پیدا کردن، گربه و دو خارپشت بهترین دوست شدن. او پاهای نرمش را سوپر تیغایشان کرد و آنها به دل وقتی گربه از پیدا کردن برادرش ناامید شد، تنها نبود. خارپشت کوچکی که روزی همراهش شده بود، کنارش ماند و از همان